با داده‌های عددی تو اکسل سر و کار داریم، دو تا تابع پرکاربرد و ساده وجود داره، ماکسیموم و مینیموم. پس این ویدیو رو از دست ندید. دوستان خوبم سلام. من لورای نژاد هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانشمیشه. توی این ویدیو قراره که با 2 تا از توابع آماری که بسیار پرکاربرد هستن در اکسل آشنا بشیم. بریم و سریع شروع کنیم. این فایلی که اینجا میبینید من توی کانال تلگراممون قرار دادم. آدرس کانال رو این پایین براتون قرار میدم. میتونید دانلود کنید و تمرین‌ها رو انجام بدید. توی ویدیو قبلی ما با تابع سام آشنا شدیم که جزو توابع ریاضی بود. یاد گرفتیم که اگر بیایم توی سربرگ فرمولاس یک کتابخونه‌ای داریم، کتابخونه توابع یا پنل فانکشن لایبرری. اینجا توابع مختلف دسته‌بندی شدن، مثلا توابع مالی، توابع منطقی و توابع دیگه. جلسه قبل یاد گرفتیم که تابع سام توی گروه ماس اند تریگ قرار داره که توابع ریاضی هستن. این جلسه میخوایم با 2 تا تابع آماری آشنا بشیم، تابع ماکسیموم و مینیموم. توی قسمت مور فانکشنز اولین گزینه استاتستیکال رو میبینید که توابع آماری رو دسته‌بندی کرده و بر اساس حروف الفبا توابع مختلفی رو اینجا قرار داده. تعداد توابع زیاد هستش. ما فعلا توی این فایل 15 تا از توابع آماری پرکاربرد رو قرار دادیم که توی این جلسه قراره 2 تاشون رو یاد بگیریم. ویدیوهای ما بر اساس دسته‌بندی اکسل نیستش، چون ما از ساده به پیشرفته قراره یاد بگیریم توابع رو. پس بنابراین ممکنه یه تابع از توابع ریاضی بگیم، تابع بعدیمون از توابع آماری باشه و نظم خاصی نداشته باشه. قبل از اینکه آموزشمون رو شروع کنیم، یک سوال ازتون میپرسم. اگر جوابش رو میدونید برام توی کامنت ها بنویسید. همیشه زمانی که فایل اکسلمون رو باز میکنیم، شیتمون به صورت شطرنجی دیده میشه و سلول ها یک کادر کمرنگی دورشون دیده میشه. اما الان توی این فایل شما اون خونه ها رو مشاهده نمی کنید. دلیلش چی میتونه باشه؟ برام بنویسید. خب بریم سراغ تابعمون. اولین تابعی که میخوایم راجع بهش صحبت کنیم تابع ماکسیموم هستش. تابع ماکسیموم کارش اینه که از بین یک سری داده عددی بیشترین عدد رو برامون پیدا بکنه. حالا روش‌های استفاده از این تابع به چه صورت هست؟ ما میدونیم که برای استفاده از توابع مختلف چند راه متفاوت وجود داره و بر اساس سلیقه‌مون و اینکه با کدوم روش راحت‌تر هستیم میتونیم ازشون استفاده کنیم. اولین کار اینه که ما همونجا که میخوایم نتیجه رو ببینیم کلیک کنیم و داخل همون سلول تابع مورد نظر رو تایپ کنیم. میدونیم تابع با مساوی شروع میشه. تابع مورد نظر ماکسیموم هست. من MA 2 حرف اولش رو که تایپ کنم توی لیست زیر میتونم ماکسیموم رو پیدا کنم. اینجا تابع ماکسیموم رو میبینم، روش دبل کلیک میکنم، تابع اینجا نوشته میشه، پرانتز رو برام باز میکنه و میام اون محدوده‌ای که قراره از بین اونها بزرگترین عدد رو برام پیدا کنه انتخاب میکنم. محدوده اینجا نوشته میشه H4 2 نقطه H12. میدونیم که 2 نقطه به معنی تا هست، یعنی از سلول H4 تا سلول H12 بررسی کن و اون عددی که بزرگتر هست پیدا کن. اینتر که بزنم جواب رو اینجا مشاهده میکنم. پس الان از بین این افراد بیشترین معدل 19.3 هست. حالا اگر همون موقعی که تابع ماکسیموم رو تایپ کردم تعداد عددها زیاد باشه و برام سخت باشه که بخوام با موس درگ کنم، میام چیکار میکنم؟ بعد از اینکه تابع رو انتخاب کردم روی سلول اول کلیک میکنم، کنترل شیفت و اروکی به سمت پایین رو همزمان با هم فشار میدم. کل اون ستون رو برام انتخاب میکنه. مجدد اینتر که بزنم جواب نمایش داده میشه. روش دیگه این هست که تایپ رو توی نوار فرمول انجام بدید. من همیشه پیشنهاد میکنم توی نوار فرمول تایپ کنید، داخل سلول تایپ نکنید. خب پس توی این سلول کلیک میکنم، سلولی که میخوام نتیجهش رو اونجا نمایش بده کلیک میکنم، بعد داخل نوار فرمول کلیک میکنم، مساوی مکس MA رو که تایپ میکنم مکس رو میبینم، بقیه کارها دقیقاً همون هستش، اینتر و جواب اینجا نمایش داده میشه.
روش بعدی اینه که ما کنار نوار فرمول یک fx میبینیم که اگر این رو فشار بدیم پنجره insert function رو برامون باز میکنه. همین دستور توی سربرگ فرمیولاس و توی همین فانکشن لایبرری این اول هم قرار گرفته، همون دستور insert function هستش. و اگر کلیدهای shift و F3 از کیبورد رو همزمان فشار بدم بازم همین دستور باز میشه. پس 3 روش وجود داره که ما بتونیم پنجره insert function رو باز کنیم. توی خونه‌ای که میخوایم نتیجه رو ببینیم کلیک میکنیم و دستور insert function رو میزنیم. از قسمت select a function باید بگردیم و ماکسیموم رو پیدا کنیم. اگر ماکسیموم همین نزدیک باشه اوکی میکنیم. اگر نبود میتونیم تو قسمت search for a function یکی دو حرف اولش رو تایپ کنیم، مثلا MA و گو بزنیم. در این حالت اینجا توابعی که با MA شروع میشه رو نشون میده و من ماکسیموم رو پیدا میکنم و اوکی میزنم. پنجره دوم که باز میشه جزئیات تابع ماکسیموم رو نشون میده. کافیه که تو قسمت نامبر 1 کل اون محدوده مورد نظرم رو سلکت کنم. حالا این محدوده هم با موس قابل انتخاب هست، هم میتونیم تایپ کنیم یا هم به کمک کلیدهای ترکیبی اینجا انتخابشون کنیم. اوکی که بکنیم جواب رو دوباره تو همون سلولی که کلیک کرده بودیم به همون نشون میده. یک روش دیگه برای استفاده از تابع ماکسیموم دستور اتوسام هست. توی همین فانکشن لایبرری اتوسام رو اینجا میبینید که اگر فلشش رو باز کنم دستور اول سام هست که جلسه قبل یاد گرفتیم و اینجا ماکسیموم رو میبینیم. این دستور اتوسام دوباره یک جای دیگه هم قرار گرفته تو سربرگ هوم پنل ادیتینگ اتوسام رو اینجا میبینید. پس اول داخل همون سلول که قرار نتیجه رو نشون بده کلیک کنید و بعد ماکسیموم رو انتخاب کنید. اینجا دستور ماکسیموم رو نوشت و یه بازه هم انتخاب کرده، ولی میبینید که این بازه رو الان اشتباه انتخاب کرده. کافیه که من بازه صحیح رو انتخاب کنم و بعد اینتر بزنم. جواب رو میبینم. اگر من زیر اون ستون عددهای مورد نظرم کلیک کرده بودم و از اتوسام ماکسیموم رو میزدم در این حالت میبینید که بازه رو درست انتخاب میکرد، ولی چون الان توی یک سلول دورتری میخواستم نتیجه رو ببینم پس بازه رو درست انتخاب نکرده بود و من مجبور شدم که خودم دستی این کارو بکنم. یه نکته دیگه اگه بخوام بهتون بگم، فرض کنید که من 2 تا بازه دارم که این 2 تا بازه نزدیک هم نیستن و حالا میخوام از بین اینها اینجا می عدد بنویسم، از بین این 2 تا بازه که در کنار هم نیستن میخوام بزرگترین عدد رو پیدا کنم. یکی از روش ها اینه که زمانی که میخوام تایپ کنم ماکسیموم رو مینویسم پرانتز باز، بازه اول رو که انتخاب کردم حالا یک کاما بذارم و بعد دوباره بازه دوم رو انتخاب بکنم. میبینید که با 2 تا رنگ مختلف اینها رو نشون میده و اینتر که بزنم بین این 2 تا ستون بزرگترین عدد رو نمایش میده. اگر که از دستور insert function بخوام استفاده کنم در این حالت توی قسمت اول توی نامبر اول ستون اول و توی نامبر دوم ستون دوم رو انتخاب میکنم. جلوی هر کدوم بازه عددیشون رو داره نمایش میده و اوکی که بکنم باز نتیجه رو اینجا میبینم. خب این در مورد تابع ماکسیموم. یه تابع دیگه اینجا میبینید که من نوشتم مکس ای. این جزء آموزش جلسه بعدمون خواهد بود. تابع بعدی که من میخوام بهتون یاد بدم مینیموم هستش. چرا؟ چون ماکسیموم و مینیموم خیلی شبیه به هم هستن. فقط تفاوتشون اینه که ماکسیموم بزرگترین عدد رو برای ما پیدا میکنه و مینیموم کمترین عدد رو. پس تمام اون نکاتی که در مورد ماکسیموم توضیح دادم اینجا هم انجام میشه. دوباره مساوی مین تایپ میکنم، پرانتز باز میکنم و این محدوده رو انتخاب میکنم، اینتر. اگه داخل نوار فرمول بخوام بنویسم اینجا توی این سلول کلیک میکنم، داخل نوار فرمول مساوی مین، میبینید که الان دومی مینیمومه، دبل کلیکش که بکنم انتخاب میکنه. اگر بخوام خودم تایپ کنم مثلا فرض کنید که H4 H14. ببینید زمانی که من تایپ میکنم با یک کادر آبی رنگ
اون محدوده‌ای که تایپ کردم رو به هم نشون میده. مثلا الان H14 یه دونه اومده پایین تر، پس H13 H12. اگر فرض کنید که H3 تایپ کرده باشم، این بالا معدل رو هم که داره میگیره. ببینید اینجا مشکل خاصی پیش نمیاد، چون تابع ماکسیموم و مینیموم فقط عددها رو بررسی میکنن، نوشته ها رو یا سلول های خالی رو نادیده میگیرن. یعنی نمیان اونا رو صفر در نظر بگیرن که مثلا مینیموم صفر نشون بده. نوشته و سلول خالی کلا نادیده گرفته میشه. بنابراین اینجا اگر من اشتباهاً H3 تایپ کنم مشکل خاصی به وجود نمیاد. ولی خب با این روش که یک باکس آویز دور محدوده ظاهر میشه، میتونم چک کنم و مطمئن بشم که دارم محدوده درستی رو انتخاب میکنم. اینتر که بزنم کمترین نمره هم اینجا به همون نمایش داده میشه. بقیه روش ها برای مینیموم مثل ماکسیمومه. یعنی اگه بخواید پنجره اینسرت فانکشن رو باز کنید یا از طریق اتوسام پیداش بکنید، هیچ فرقی نداره. اینجا میتونید از دستور مینیموم هم استفاده کنید. حتما فایل رو دانلود کنید و سعی کنید تمرین کنید. امیدوارم که ویدیو رو دوست داشته باشید. اگر این ویدیو براتون مفید بود ممنون میشم که لایک کنید. خدا نگهدار.